در دل تاریخ باستانی امپراتوری های بزرگی برخاستند که نامشان به یادها باقی مانده است. اما برخی از این امپراتوری ها سرنوشت های فراتر از تصور داشتند و به نحوی در مسیر تاریخ تاثیر گذاشتند که کمتر کسی از ریشه های آنها خبر دارد. یکی از این امپراتوری ها امپراتوری اشکانی است. این امپراتوری که در دل دنیای باستان از میان قدرت‌های مختلف برخاست، سرآغاز یکی از بزرگترین دوران‌های تاریخ ایران و شرق باستان بود. در این مستند ما به دنبال کشف چگونگی پیدایش امپراتوری اشکانی و مردمان آن خواهیم رفت. مردم اشکانی یا همان پارتی‌ها مردمانی بودند که در سرزمین‌های زندگی می‌کردند که در مرزهای امپراتوری‌های بزرگ آن دوران قرار داشت. آنها از نسل قبایل ایرانی بودند، اما با ویژگی‌های متفاوت از دیگر قبایل ایرانی که پیش از آنها در این منطقه زندگی می‌کردند. در ابتدا نمی‌توان آنها را با قاطعیت به گروه خاصی نسبت داد، چرا که تاریخ دقیق مهاجرت آنها و منشأ اصلیشان همچنان در حاله از ابهام قرار دارد. بیشتر منابع تاریخی اشکانیان را به عنوان قومی سوارکار و جنگجو توصیف می‌کنند. آنها از مهارت‌های برجسته‌ای در اسب‌سواری و جنگ‌های پارتیزان برخوردار بودند. این ویژگی‌ها باعث شد تا آنها در نبردها و جنگها با قدرت نمایی کنند و بر دیگر اقوام و امپراتوری‌های بزرگ عصر خود غلبه یابند. برخی منابع آنها را به عنوان مردمانی شجاع با چشمهای تیزبین و ویژگی‌های بدنی خاص توصیف کردند که دارای ساختارهای قوی و تنومند بودند. پیش از آن که امپراتوری اشکانی برپا شود، منطقه‌ای که اشکانیان در آن ساکن شدند شاهد مهاجرت‌ها و تغییرات زیادی بود. این منطقه که از نظر جغرافیایی در نزدیکی دریاهای بزرگ و مسیرهای تجاری واقع شده بود، مدام در معرض تهاجمات و حملات اقوام مختلف قرار داشت. برخی از این اقوام به دنبال تصرف سرزمین‌های غنی و برخی دیگر برای کنترل مسیرهای تجاری به این مناطق هجوم آورده بودند. در این دوران پرآشوب اقوام مختلف به دنبال دستیابی به قدرت در منطقه بودند. یکی از این اقوام مردمان اشکانی بودند. در این میان در قرن سوم پیش از میلاد یکی از فرماندهان این قوم به نام اشکان به رهبری دست یافت و به تدریج قدرت خود را گسترش داد. همه چیز از یک شهر کوچک به نام نسا آغاز شد. نسا در شمال شرقی سرزمین‌های اشکانیان امروزی به عنوان پایتخت اولیه آنها انتخاب شد. در اینجا اشکان توانست بر سرزمین‌های اطراف تسلط یابد و نخستین پایگاه قدرت خود را بسازد. از این نقطه او توانست به تدریج قبیله‌ها و اقوام دیگر را یکی پس از دیگری متحد کند. نسا با موقعیت جغرافیایی عالی خود در نزدیکی مسیرهای تجاری مهم قرار داشت. این موقعیت جغرافیایی به اشکانیان اجازه داد تا نه تنها به شکلی سریعتر بر سرزمین‌های اطراف تسلط پیدا کنند، بلکه قدرت اقتصادی و سیاسی خود را نیز در سطح منطقه گسترش دهند. اشکانیان با استفاده از موقعیت استراتژیک نسا و اتحاد اقوام مختلف توانستند به تدریج امپراتوری خود را گسترش دهند. این گسترش تدریجی با ترکیبی از دیپلماسی و قدرت نظامی به آنها اجازه داد تا به یکی از بزرگترین امپراتوری‌های دوران باستان تبدیل شوند. با گذشت زمان اشکانیان قدرت زیادی کسب کردند و امپراتوری خود را گسترش دادند.
در اوایل قرن دوم پیش از میلاد اشکانیان به شدت در حال مقابله با امپراتوری‌های رقیب از جمله امپراتوری سلوکیان بودند که در حال پیشروی در سرزمین‌های شرقی بودند. اما اشکانیان به سرعت متوجه شدند که تنها با اتحادهای داخلی و قدرت‌های نظامی خارق‌العاده می‌توانند در برابر دشمنان قدرتمند ایستادگی کنند. اولین شکست بزرگ امپراتوری سلوکیان در مقابل اشکانیان در نبرد تالاس اتفاق افتاد. این پیروزی سرآغاز دوران طلایی امپراتوری اشکانی بود. از آن زمان امپراتوری اشکانی به تدریج تبدیل به یک نیروی بزرگ و مقاوم در برابر امپراتوری‌های دیگر شد. در دوران اوج خود امپراتوری اشکانی به یکی از بزرگترین امپراتوری‌های زمان تبدیل شد. حکومت آنها به شیوهی فدرالی اداره می‌شد و اشکانیان هر منطقه را به دست حکام محلی می‌سپردند که از سوی شاهان اشکانی منصوب می‌شدند. این حکام مسئول جمع‌آوری مالیات، نظم و انضباط و ارتش بودند. اشکانیان همچنین در زمینه‌های هنر و فرهنگ نیز پیشرفت‌های زیادی داشتند. در دوره حکومت آنها هنرهای معرک‌کاری، معماری و سکه‌زنی به اوج رسید و با الهام از فرهنگ‌های مختلف از جمله یونان و ایران آثار بسیار زیبا خلق شد. در پایان امپراتوری اشکانیان به عنوان یکی از بزرگترین و تاثیرگذارترین امپراتوری‌های تاریخ شناخته می شود. از دل جنگ‌ها و آشوب‌ها برخاستند و توانستند تمدنی بزرگ و پایدار را بنا کنند. میراث آنها همچنان در تاریخ باقی مانده و به عنوان منبعی از الهام برای نسل‌های آینده خواهد بود. از همان روزهایی که مردمان اشکانی از دل جنگ‌ها و آشوب‌ها برخاستند تا زمانی که امپراتوری آنها در اوج قدرت قرار گرفت، اشکانیان داستانی از پیروزی، فتوحات و دلیری را در تاریخ نوشتند. اما این تنها آغاز داستان بود. امپراتوری اشکانی با ویژگی‌های منحصر به فرد خود، میراثی از قدرت، فرهنگ و استراتژی‌های جنگی را برای نسل‌های آینده به جا گذاشت. این تنها شروع یکی از بزرگترین امپراتوری‌های تاریخ بود. چگونه یک قبیله کوچک از سرزمین‌های وسیع توانست یکی از قدرتمندترین امپراتوری‌های تاریخ را بنا کند؟ این سوال هنوز هم در دل تاریخ باقی است و شاید پاسخ آن در لابلای این خرابه‌ها و خاکسترها نهفته باشد. از شما دعوت می‌کنیم که نظرات خود را با ما به اشتراک بگذارید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال ما را دنبال کنید.